با درود به شما بینندگان عزیز، نوید محمدزاده هستم با یه زنگ سلامت دیگه در خدمتتون. امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشید. خب همینجوری که در برنامه‌های مختلف در رابطه با موضوعات مختلف سلامت صحبت کردیم، شاهد بودیم که از هر گوشه‌ای به نظام سلامت ایران نگاه بکنیم یه سری معایب زیادی هست که نمیذاره خدمات خوبی به شما بیماران عزیز ارائه بشه، از بحث آموزش گرفته تا بحث مدیریت تا بحث اخلاق حرفه‌ای و همه اینها وقتی با همدیگه ایراد داشته باشن که یعنی مجموعه نظام سلامت ما از نظر مدیریت و سیستم و قوانین اداری دارای ایراد خواهد بود، لذا باعث میشه که خدمات درمانی به موقع و به شایستگی به شما عزیزان ارائه نشن. خب همونجوری که می‌بینید پشت صحنه ما امروز فرق میکنه. امروز ما در دانشگاه وستمینستر لندن هستیم و به خاطر کنگره ققنوس که 2 روزه در لندن برگزار میشه من همینجا شرکت داشتم و از این موقع استفاده کردیم، از اونجا که یکی از موضوعاتی که در بین متخصصینی که در این کنگره صحبت کردن در رابطه با موضوع سلامت بود، یک مصاحبه‌ای با آقای دکتر رضا سعیدی که در برنامه‌های قبلی از طریق اسکایپ در خدمتشون بودیم، امروز در اینجا در خدمتشون هستیم و این مصاحبه را با ایشون خواهیم داشت. امیدوارم که مسائل که در این برنامه مورد بحث قرار میگیره برای شما عزیزانم مورد استفاده قرار بگیره. یک مصاحبه خواهیم داشت با یکی از عزیزانی که در این کنفرانس پرزنتیشن خوبی داشتن و این کنفرانس 2 روزه کنفرانس ققنوس هست که برای 5مین بار این کنفرانس امسال در لندن در 2 و 3 دسامبر انجام شد. امروز روز 2 این کنفرانس هست و واقعا من حالا دیروز 1-2 تا از سخنرانی رو از دست دادم ولی مطالب علمی خیلی خوبی در این کنفرانس مورد بحث قرار گرفت و به همین لحاظ من هم اینجا تصمیم گرفتم یک مصاحبه با جناب دکتر سعیدی انجام بدیم. دکتر سعیدی خیلی خوشحالم که در لندن در خدمتتون هستیم. خب بینندگان ما قبلا با شما آشنایی دارن، در 1-2 تا برنامه زنگ سلامت صحبت کردیم. اگه در مورد اهداف این کنفرانس و یک مقدمه هم از خود ققنوس برای بینندگان ما بفرمایید که بعد به مسائل سلامت بپردازیم. درود بر شما جناب محمدزاده عزیز و من عرض سلام و درود دارم بر بینندگان شما. پروژه ققنوس پروژه‌ای هست که از سال 2019 با ابتکار شاهزاده رضا پهلوی تشکیل شده و هدف اون این هست که اندیشمندان و نخبگان ایرانی رو در سراسر دنیا گرد هم بیاره که برای آینده ایران برنامه‌ریزی و راهکار ارائه بدن برای مشکلات ایران. و این 5مین کنفرانس این کنگره است که امسال در لندن برگزار میشه و موضوع اصلی این هم ایران در گذار هست و سعی داره برای مشکلات مختلف ایران در زمینه‌های اجتماعی، سیاسی، اقتصادی، محیط زیست بهداشتی برنامه‌های ارائه بده که همونجوری که شما شاهد بودین دیروز و امروز این برنامه‌ها ارائه شد. درود بر شما. خب بینندگان عزیز در جریان هستین که صدها هزار نفر از هموطنان متخصص ایرانی در کشورهای خارجی یا اومدن تحصیل کردن یا تحصیل کرده هایی از ایران اومدن مهاجرت کردن که در دانشگاه ها و شرکت های مختلف خارجی در حال کار و ارائه تخصص های مختلف هستن. یکی از کارها و اهداف ققنوس این بوده که این متخصصین گروه های مختلف از محیط زیست گرفته تا مسائل اقتصادی تا متخصصین رشته سلامت و تکنولوژی و غیره رو جمع آوری بکنه و این متخصصین دکتر سعیدی شما خودتون در ققنوس در میدونم فعالیت زیادی داشتین، از چه گروه‌های شما در ققنوس این متخصصین و چه جوری دور هم جمع کردین؟ ببین این اندیشکده همونجوری گفتم 17 کارگروه داره که در روی موضوعات مختلف کار میکنن و با برنامه‌هایی که داشتیم ما و ارائه دادیم برنامه‌ها رو الان خیلی از نخبگان و اندیشمندان ایرانی که حالا چه در داخل چه در خارج کشور خواستار این هستن که با ما همکاری بکنن و ما وقتی بررسی میکنیم رزومه اینا رو به گروه‌هایی که تخصص اونها هست اینا رو واگذار میکنیم و هر گروهی یک برنامه‌های خاصی داره که چه در دراز مدت چه در برنامه‌های
بلند مدت ایران بتونه کارهای تحقیقاتی انجام بده و راهکارهایی را ارائه بده و در همه این گروه ها افراد کار میکنن و به طور مرتب ما گزارش داریم از این افراد و سعی داریم که حداقل سال یک بار هم یک کنفرانس داشته باشیم که در جاهای مختلف دنیا برگزار شده، در آمریکا برگزار شده، در کانادا برگزار شده و امسال برای اولین بار از اروپا داره برگزار میشه. این برنامه‌ها رو بتونیم به هم نخبگان دیگری که علاقه‌مند دارن به ما بپیوندن ارائه بدیم، هم به مردم ایران نشون بدیم که واقعا افراد نخبه و با تجربه هستن که میتونن برای مشکلات ایران راه حل‌های علمی و عملی ارائه بدن. درود بر شما و طبیعتا همه این فعالیت هم داوطلبانه و در واقع از روی علاقه به وطن هست. بله، همینجوری میخواستم بهتون بگم این تمام این افرادی که در این اندیشکده ققنوس به فعالیت دارن میپردازن همه داوطلبانه هست و تمام هزینه‌های این اندیشکده هم از هدایای مردمی و کمک‌های مالی مردمی داره ایجاد میشه و ما با هیچ گروه سیاسی و یا هیچ دولت خارجی وابسته نیستیم و از اونها هیچ کمکی دریافت نمی‌کنیم. درود بر شما. خب یکی از موضوعاتی که در روز دوم این کنگره ققنوس در لندن برگزار شد سخنرانی جناب دکتر سعیدی در رابطه با موضوع سلامت و برنامه‌ریزی‌ها و اهداف اینکه در آینده ایران چگونه مشکلات سلامت رو حل و فصل بکنیم و چگونه خدمات با استاندارد بالایی برای بیماران و همچنین جامعه سالم داشته باشیم بود. دکتر سعیدی شما پرزنتیشن خیلی خوبی داشتین و منم سخنرانی شما رو گوش دادم که حتما در قسمت بعدی قسمتی از اون سخنرانی شما رو برای بینندگان اینجا پخش میکنیم. ولی به طور خلاصه اگه به این پرزنتیشن امروزتون نگاه بکنید نکته بالات پوینت ها و مهمش رو برای بینندگان لطفاً بفرمایید. بله، من هم چون میدونین در پروژه ققنوس در قسمت بهداشت و سلامت فعالیت میکنم و دوستان بسیار زیادی داریم که هم در داخل کشور هم در خارج کشور با ما همکاری میکنن و یکی از برنامه‌هایی که داریم در اون این که برای آینده بهداشت و سلامت ایران برنامه‌های ارائه بدیم و لازمه این هست که اول بدونیم چه مشکلاتی سیستم بهداشت و سلامت ایران باش مواجه هست که در این سخنرانی که من امروز داشتم به این نکات اشاره کردیم. یکی از مهمترین مشکلات بهداشت و سلامتی که ما در ایران باش مواجهیم که مسئله دسترسی مردم به خدمات بهداشتی و درمانی با کیفیت است. یکی مسئله شیوع بیماری‌های مزمن در ایران هست که این واقعا یک مسئله خیلی مهمی هست که باعث شده که مثلا به عنوان مثال سن شیوع بیماری‌های قلبی عروقی یا سکته‌های مغزی در ایران کاهش پیدا کنه و بسیاری افراد به علت این بیماری‌ها دچار مرگ‌های زود هنگام بشن یا دچار معلولیت بشن، از کار افتادگی بشن و این میتونه در آینده کشور ما رو با خطر خیلی زیادی مواجه بکنه چون که نیروی کارآمد و سالم کمی خواهیم داشت این کشور رو پیش ببره. و یکی از مسائل مهمی که من اشاره کردم مسئله همین شیوع بیماری‌های غیر واگیر در ایران بود، مثل بیماری مثلا فرض کنید فشار خون، مثلا بیماری قند، بیماری‌های قلب عروقی که باید ما رو اینا کار کنیم که بتونیم هم اینا رو درمان کنیم هم بتونیم شیوع اینا رو کم کنیم با پیشگیری و توصیه‌های بهداشتی که به مردمان میدیم. در این سخنرانی دکتر سعیدی با دیتیلی که ارائه دادن نشون داده شد که متاسفانه همجور اشاره شد آمار بیماری ها در ایران خیلی شایع هست، از چاقی تا دیابت، فشار خون، بیماری قند، بیماری هایی که مثل دپرشن و استرس، مسئله بیماری های روحی روانی خیلی مشکل بزرگی است که متاسفانه به خاطر عدم مدیریت و عدم دلسوزی یه سری از مسئولین غیر متعهد و نامسئول متاسفانه این مسائل در کشورهای غربی به خیلی راه‌های ساده و کمک مردم و مسئولین دونستن حل بکنن. ولی شما عزیزان اگه به هر خانواده‌ای در ایران ما نگاه بکنیم یکی کمردرد داره، یکی زانو درد داره، یکی آرتروز داره، یکی سکته قلبی داره، یکی فشار خون داره. اصلا در هیچ خانواده‌ای نیست که 5-6 نفر عضو بیمار نداشته باشیم، در صورتی که وقتی اینا رو با استانداردهای جهانی مقایسه بکنی تقریبا شاید 70-80% اختلاف دیده بشه. دکتر سعیدی ممنونم، بریم یه قسمت‌های از این پرزنتیشن بسیار خوب شما رو ببینیم، برمیگردیم در خدمت شما عزیزان هستیم. ما داشتیم در این زمینه و یکی از واقعا پیشگامان علم پزشکی در دنیا میشه گفت که کشور ما بوده. در دوران معاصر هم قدم‌های خوبی برداشته شد. اگه بخوام یک خلاصه کوچکی در اون براتون عرض کنم، اولین بیمارستان
مدرنی که در ایران درست شد 1982 پروسه دولتی بود که پروفسور پولارد از فرانسه اومدن اداره میکرد و با تأسیس دارالفنون دوباره علم جدید به ایران اومد و بیمارستان‌های عمدتاً به توسط میسیونرهای غربی در ارومیه اولیش تأسیس شد 1882 بعد در اصفهان، کرمان، یزد، شیراز بیمارستان متعدد تأسیس شد و بعد اولین ما مجلس صحت یا همون پابلیک کانسل رو داشتیم. با تأسیس دانشگاه تهران در 1934 علم روز به ایران اومد و بعد تأسیس وزارت بهداشت و بهداری و افراد برجسته‌ای که کمک کردن که علم روز دنیا به ایران بیاد که حالا من اینجا فرصت ندارم در تمام اونها از همه اونها نام ببرم، ولی چون من خودم در فیلد جراحی هستم واقعا اقداماتی که زندگیات پروفسور عدل انجام داد که واقعا علم روز جراحی رو به ایران از فرانسه و جراحان متعددی رو تربیت کرد و این باعث شد که اون سیستم بهداشتی مدرن در ایران کاملا راه بیفته و پیشرفت کنه. ولی یک سیستم، من قبل از که وارد مسئله خود سیستم بهداشتی ایران بشم میخوام بگم که یک سیستم بهداشتی باید چه خصوصیاتی داشته باشه و سازمان بهداشت جهانی این تعریف رو کرده که سیستم بهداشتی مدرن باید سعی کنه که وضعیت سلامت در افراد جامعه، خانواده‌ها و جوامع کشور رو ترتیب بده، مقابله کنه با بیماری‌ها و مشکلات بهداشتی که ممکنه پیش بیاد که خیلی مسئله مهمی است. من عرض می‌کنم خدمتتون در ایران مشکل بزرگی که ما الان داریم مسئله همین سلامت افراد هست و ما تا یه جامعه سالمی نداشته باشیم از لحاظ جسمی نمیتونیم به شکوفایی و پیشرفت برسیم و از اون لحاظ ما الان خیلی مشکل داریم که من بهتر به شما نشون خواهم داد. و یکی دیگه مطمئن باشیم که بیماران از طریق و افراد جامعه انداز مالی میتونن هزینه‌های بهداشتی خودشون تقبل بکنن. یه سیستمی باشه که بر اساس عادلانه باشه و بیماران بتونن به این سیستم دسترسی داشته باشن. اکسس خیلی مسئله مهمی هست. باید سیستم باشه که کیفیت خوبی داشته باشه، کاستش رو ما بتونیم تامین کنیم، عدالت داشته باشه و بتونیم که در اون زمینه بهداشت و سلامت جامعه رو تامین کنیم. هر سیستم این دوباره باز نشون میده که در سالهای گذشته چه بیماری‌هایی باعث مرگ‌های زود هنگام شد. همونجوری گفتم ریت این مرگ‌های زود هنگام در کشور ما حدود 10-15 سال از استاندارد جهانی کمتر است و این خیلی خطرناک هست. یکی به علت مسئله که گفتم بیماری‌های قلب و عروقی، تصادفات رانندگی، سکته‌های مغزی، اینها سه عامل بزرگی هست که باعث مرگ‌های زود هنگام یا معلولیت در کشور ما شده. اگه بخوام به علت معلولیت‌ها اشاره کنم که می‌بینیم علت مهمش همون کمردردها هستن، افسردگی هست و یا بیماری‌های مزمن یا به جای آورده و این مسائلی هست که واقعا مشکلاتی هست که ما در باهاش روبرو هستیم واسه این برای آینده ایران باید اونا برنامه‌ریزی بکنیم که در گروه ققنوس خودشون بخونه ما یک گروه خیلی فعال زمینه بهداشت و درمان داریم که دوستان دارن روی اینها کار میکنن. این کارهایی که نشون دادم میشه کرد که واقعا بتونیم اینها رو یه مقدار کم بکنیم با درمان، مثلا به عنوان مثال تغییراتی که بتونیم در دایت بیماران رژیم غذایی بدیم، اونا تشویق کنیم که رژیم غذایی خوبی استفاده بکنن یا فشار خونشون رو کنترل کنن، وزنشون رو بیارن پایین، قندشون رو کنترل کنن. همه این مسائلی هست که واقعا باید روش کار بشه و آموزش ما بدیم. ولی لازمه اینها این هست که اولا ما باید یک افراد ویل ترین داشته باشیم و منابع خوبی داشته باشیم. یه مسئله مشکل بزرگ دیگه وجود که در ترین افراد مسئله آموزش پزشکی هست. باز این باید روش کار بکنیم. الان بیش از 40 دانشکده پزشکی در ایران وجود داره که متاسفانه خیلی از اینها با سیستم قدیمی دارن کار میکنن. هنوز آموزش مدرن واقعا به ایران وارد نشده. عمده اینها بر اساس این هست که شما فقط جزوه رو بخونید یا کتاب رو بخونید، یه امتحانی بدید. خیلی از مسائل مهم پزشکی که معلوم در کشورهای غربی وجود هست که شما واقعا در آموزش عملی واقعا ببینید و اون تاکید رو اون باشه الان وجود نداره. عمده تاکید در روی نمره هست هنوز. و یه مسئله دیگه مسئله کانترکت هایی هست که
بعد از که شما درسون تموم شد باید این کانترکت ها رو امضا کنید که سالهای متمادی مثلا برید در یک جای کار بکنید. این واقعا یک باعث شده که یک انگیزه افراد رو گرفته و برای بسیار از رشته‌های تخصصی افراد مایل نیستن که ورود کنن به این رشته‌های تخصصی، برای اینکه مثلا اگه شما وارد مثلا اون رشته تخصصی بشین گاهن بر 2 برابر مدت تحصیلتون باید تعهد بدین که در جاهای دورافتاده کار بکنید و ببینید که تمام اینها رو هم انباشته میشه و شما ببینید وقتی شما میتونید واقعا آزاد بشید از این بند این کانترکت ها به سن مثلا 50 ساله میرسه. مثلا خیلی ها الان انگیزه ندارن که وارد رشته‌های تخصصی بشن. شما شاید خبرش شنیده باشین که بسیار رشته‌های تخصصی حتی داوطلب وجود نداره. مثلا گزارش اومده بود چند ماه پیش که مثلا برای جراحی قلب اصلا یک دونه داوطلب هم وجود نداشت. برای جراحی اطفال یک دونه داوطلب هم وجود نداشت که در این امتحانات شرکت کنه که این رشته رو ادامه بده. یه علتش همین مسئله کانترکت ها هست و پایین بودن تعرفه های پزشکی. رو این باید واقعا خیلی کار بشه و اون پرسنل پزشکی که ما داریم واقعا باید به طور مطلوب بر اساس نیازهای جمعیتی تقسیم بشه که واقعا اینطور نیست. عمده پزشکان متاسفانه الان در شهرهای بزرگ دارن فعالیت میکنن و داوطلب خیلی کم هست که به شهرهای کوچکتر بره، واسه که زندگی در اون شهرها واقعا خیلی جذابیت واسه افراد نداره. بلکه خیلی از این شهرهای کوچک واقعا لحاظ اجتماعی و امکانات پیشرفت کافی رو نکرده که افراد تمایل داشته باشن به اونجا برن و این میتونه یه مشکل بزرگی رو درست بکنه که افرادی که در اون شهر دارن زندگی میکنن، همینجور گفتم این مسئله مهم هلت‌کیر سیستم مسئله اکسس هست که افراد دسترسی به خدمات بهداشتی داشته باشن، ولی متاسفانه به علت اینکه این توزیع افراد عادلانه نبوده خیلی از جمعیت کشور ما که در شهرهای کوچیک و روستاها زندگی میکنن به خدمات پزشکی محدود دسترسی ندارن واسه اینکه افراد کافی رو در وجود نیست که این خدمات رو ارائه بدن. مسئله در ایران طب سنتی هست که این طب سنتی متاسفانه خیلی حکومت سعی کرده اینو تشویق بکنه به این بالا پر بده و این خودش یه زمینه‌ای هست که میتونه سلامت افراد در ایران رو تهدید کنه. وضعیت بهداشت و درمان ایران در حال حاضر و اون چیزی که در آینده باید روش کار کنیم این مسئله گفتن مسئله اکسس این مسئله خیلی مهمی هست. به علت عدم توزیع کافی کادر درمانی بسیاری از افراد در ایران اکسس ندارن به یک هلت‌کیر مناسب. مسئله کوالیتی خیلی مسئله هست باید روش کار کرد. مسئله از همه مهمتر اینه که واقعا چطور ما می‌خوایم هلت‌کیر سیستم خودمون رو فایننس بکنیم. این خیلی مسئله مهمی است. ما نباید احساس کنیم که واقعا این یک هزینه بیهوده هست. این واقعا سلامت جامعه رو میتونه تامین کنه و باید با مثل کشورهای مدرن یک بخش مهمی از جی دی پی خودمون اختصاص بده به این خدمات و اگه این کار نکنیم سلامت جامعه و در نهایت آینده کشور با مشکل مواجه خواهد شد. با مسئله مهاجرت پزشکان باید برنامه داشت و مطمئن باشیم که ما پزشک کافی در ایران در تمام زمینه‌ها داریم. مسئله آموزش پزشکی رو باید روش کار کنیم. مسئله داروها و دسترسی به داروها و تجهیزات پزشکی که حالا در جلسه گذشته گفتم مقدار واقعا در اون زمینه خیلی مشکل ما داریم که باید روی این مطمئن باشیم که اینها داروهای با کیفیتی در ایران تولید میشه یا وارد میشه که افراد به این دسترسی داشته باشن. مسئله آموزش بهداشتی خیلی مسئله مهمی هست. همونجوری گفتم الان متاسفانه عادات غذایی غلط، عادات غلط لایف استایل زندگی در ایران خیلی باب شده و ما باید کار کنیم که ما عادات سالمی را به افراد آموزش بدیم، مطمئن باشیم افراد رژیم غذایی خوبی را رعایت میکنن، فعالیت کافی دارن که باعث بشه که سلامت جامعه ما تامین بشه. و مسئله اکوسیستم که همونجوری گفتم این تغییرات آب و هوایی هم یه مسئله بزرگی هست که نه تنها سلامت کشور را مورد تهدید قرار میده، حتی جنبه‌های مختلفی داره که دوستان در قسمت‌های مختلف در این مسئله انوایرمنت صحبت میکنن. در حال یه خلاصه‌ای بود از وضعیت هلت‌کیر سیستم ایران در حال حاضر و اینکه در آینده ما باید روی چه مسائلی کار بکنیم که خدمتتون ارائه دادم. اگه سوالی باشه در خدمتتون هستم.
دکتر سعیدی، همونجوری که دیدیم شما مطالب بسیاری را در این سخنرانی پوشش دادید. یکی از مسائلی که من فکر میکنم بد نیست بهش اشاره بشه، مسئله مدیریت در ایران هست. ما میدونیم که در ایران استعدادهای خیلی بالایی در همین سیستم نظام سلامت داریم، ولی به خاطر عدم قوانین و عدم استفاده از افراد متعهد و مسئول و با اخلاق میبینیم که سیستم سلامت ما هم دچار یک نوع فسادی شده مثل همه سیستم های دیگه. این مسئله فساد و عدم مدیریت در نظام سلامت ایران چجوری ما میتونیم حل کنیم؟ ببینید، یه مسئله که من در این سخنرانی خودمش اشاره کردم مدیریت سیستم های بهداشتی بود که در اون مدیریت ما باید افرادی رو داشته باشیم که تجربه کافی داشته باشن، به علم روز آشنا باشن و ما در این سیستم باید شایسته سالاری داشته باشیم. متاسفانه سیستم ایران سیستمی نیست که بر اساس شایسته سالاری باشه، بیشتر بر اساس تعهد به یک ایدئولوژی خاص هست و افرادی که الان رهبری سیستم مدیریت بهداشتی درمانی کشور رو به عهده دارن افراد با تجربه و شایسته‌ای نیستن و افرادی هستن که بر اساس تعهد به یک ایدئولوژی خاصی انتخاب شدن و ما نتونیم این سیستم رو عوض کنیم و افراد شایسته و با تجربه و آشنا با علم روز رو بیاریم. نمیتونیم مشکلاتی که برای بهداشت و درمان هم میهنان عزیز ما درست شده رو حل بکنیم. دقیقاً همینطوره. و یه نکته هم که در آخر من اشاره بکنم، بینندگان در همونجوری که دکتر سعیدی هم در پرزنتیشن سخنرانی به خوبی مورد اشاره قرار دادن، مسئله آموزش در ایران هست. من در یک برنامه به طور مفصل راجع به این صحبت کردم. در رشته‌های پزشکی مثل فیزیوتراپی پزشکی فرق نمی‌کنه. متأسفانه 27 واحد به مسائل دینی، تاریخ اسلامی 1 و 2 و از این مسائل دکتر سعیدی چرا ما باید 1.5 سال وقت دانشجوی پزشکی رو به مسائل اسلامی و به هیچ وجه مسائلی که به درد رشته پزشکی نمیخورن و حتی در مهندسی هم همینجوریه. یکی از دلایل همین مسئله آموزش، عدم در واقع سیستم ارائه خدمات خوب در ایران. این هم آیا به نظر شما موضوعی هست که بتونیم در آینده در رابطه این اهدافی داشته باشیم؟ بله، من حتما سخنرانی که مسئله که اشاره کردم آموزش پزشکی بود و اون هم باید مورد تحقیق قرار بگیره. الان سیستمی که آموزش پزشکی رو ما ارائه میدیم در ایران یک سیستم قدیمی هست و باید به روز بشه و بتونیم ما پزشکان رو تربیت بکنیم که با علم روز و فناوری نوین آشنایی داشته باشن و این هم یکی از مواردی هست که در آینده ایران باید بهش خیلی توجه بشه و بتونیم سیستم آموزش بهداشت و سلامت رو هم با یک تحول بنیادی روبرو کنیم. دقیقاً، درود بر شما. و آموزش اخلاق حرفه‌ای به جای اخلاق اسلامی که متاسفانه به جز یک مورد پیشونی و ریش و در واقع تقیه و غیره چیز دیگه به دانشجویان و متخصصین ما یاد نمیده، ولی اخلاق حرفه‌ای و استانداردهای اتیکال استاندارد میاد نحوه درست خدمات ارائه دادن و به متخصصین یاد میده. دکتر سعیدی، امیدوارم که همیشه شاد و تندرست باشین. اگه نکته خاصی هست در پایان برنامه برای بینندگان بفرمایید. نه، ممنون از وقتی که به من دادین و تشکر از شما و بینندگان عزیز. در اینجا با اتفاق دکتر سعیدی با شما بینندگان عزیز از دانشگاه وستمینستر لندن خداحافظی میکنیم تا برنامه بعد و هفته بعد. شب و روز خوش. خدا نگهدار، به امید پیروزی.